سلام و یاد خدا خدمت همراهان عزیز بیمارستان مریم و مادرای عزیز باردار که ما در سالهای گذشته حضوری در خدمتشون بودیم برای کلاس‌های مراقبت‌های بارداری و آمادگی زایمان. این کلاس به صورت 8 جلسه رایگان هستش که قبلا برگزار می‌شد حضوری، حالا ما به صورت لایو در خدمت شما هستیم. این جلسه اول در مورد توضیح در مورد دستگاه تناسلی زنانه و تغییراتی که تو بارداری اتفاق میفته هستیم. دستگاه تناسلی زنانه به دو قسمت خارجی و داخلی تقسیم میشه. همونطور که از اسمش معلومه، قسمت‌های خارجی از بیرون نمایان هستن که عموم به قولی این قسمت‌ها رو پرینه هم میگن که مربوط به یه عضله داخل کف لگن هستش که شامل مجرای ادرار، مجرای واژن و لبهای بزرگ، لبهای کوچیک، ناحیه وستیبول که تمام این مجراها داخلش قرار گرفتن. در مورد دستگاه تناسلی داخلی صحبت در مورد رحم، لوله‌های رحمی و تختان‌ها هستش. دقت بکنید که رحم عضوی هستش که در حقیقت به سه بخش عضلانی، دیواره داخلی و دیواره بیرونی تقسیم میشه و قسمتی هستش که بارداری در اون اتفاق میفته. البته بارداری خود تشکیل سلول تخم در لوله های رحمی اتفاق میفته، ولی بارداری لانه گزینی جنین در رحم هستش. به این صورت توضیح بهتون بدم که رحم یه عضو عضلانی و گلابی شکل هستش، طول 6 تا 8 سانت داره. کسی که یک بار حاملگی داشته باشه حدوداً نیم تا 1 سانت به طول و ابعاد، در حقیقت نیم تا 1 سانت به طول و ابعاد رحم اضافه میشه که تو سونوگرافی کاملاً این قابل اندازه گیری هستش و تو کسی که تالا زایمان نکرده متغیر بین 6 تا 8 سانت هستش طول دیوارش و حدود 50 تا 70 گرم وزن داره و جزء اعضای لگنی محسوب میشه. منظور از دستگاه تناسلی داخلی مواردی هستن که داخل حفره لگن محصور هستن. به عنوان مثال رحم در 12 هفته بارداری تازه از عضو لگنی خارج میشه و تبدیل به عضو شکمی میشه، یعنی تا هفته 12 بارداری ما از روی شکم رحم رو لمس نمی کنیم. دقت بکنیم که در مورد دهانه رحم یا همون سرویکس اینجوری هستش که یه عضوی هستش که قسمت داخلی و خارجی داره. یه عضوی هستش که وقتی شخص باردار نیست خیلی قوام قزروفی داره، خیلی قوام سفتی داره که مثلا ما تو معاینه اینو قشنگ رویت میکنیم و اگر لمسش بکنیم این سفتی و قزروفی شکل بودنشو حس میکنیم، ولی توی بارداری و به خصوص اواخر بارداری تبدیل میشه به یک عضو بسیار نازک. اینطوری بهتون بگم که به نازکی پوست پیاز ما توصیفش میکنیم که میتونه یک پارچه با رحم بشه و به اندازه 10 سانت باز بشه، به اندازه قطری که سر بچه میخواد از به قولی کانال زایمانی عبور بکنه و از سر بچه رد بشه و به قولی زایمان اتفاق بیفته، که ما توی زمانی که شخص بستری میشه برای مراقبت‌های زایمان ما با اندازه‌گیری این باز شدن دهانه رحم و نازک شدنش میتونیم تعیین کنیم که کی شخص نزدیک به زایمان میشه. در مورد لوله‌های رحمی که به صورت در دو طرف رحم قرار گرفتن، لوله‌ای شکلن، دارای عضله هستن، با انقباضات و به قولی حرکات مواجی که دارن میتونن در حقیقت تخمک که آزاد شده از تختان‌ها رو از طریق این به قولی حرکات مواج به داخل رحم هدایت بکنن که اگر بخواد بارداری اتفاق بیفته توی لوله‌های رحمی اتفاق میفته، ولی اگر بارداری در حال اتفاق نباشه از طریق حفره رحم قابل جذب و دفع هستش. دقت بکنید که طول لوله‌های عضلانی 8 تا 14 سانته،
بعد مهمترین کار اونها انتقال تخمک بارور شده به داخل رحمه. پس همونطور که گفتیم باروری توی لوله‌های رحمی اتفاق میفته، یه منطقه خاصی داره برای این کار که به هر علتی اگر 6 روز بعد از لقا این حرکت نکنه، یعنی لوله‌های رحمی درست کارشون رو انجام ندن و این تخمک بارور شده داخل حفره رحم نرسه، همونجا تو لوله رحمی میمونه و حاملگی خارج از رحمی رو درست میکنه. یکی از انواع حاملگی‌های خارج رحم میشه تو لوله‌ها اتفاق بیفته که شایع‌ترینش هم هست. در مورد تخمدان‌ها که اعضای بادامی شکل هستن به طول 2.5 تا 5 سانت در دو طرف رحم و نزدیک لوله‌های رحمی قرار دارند. وظیفه تخمدان‌ها تخمک گذاری و ساخت و ترشح هورمون‌های زنونه هستش. دقت بکنین لوله‌های رحمی دو انتهای شرابه‌ای داره که دقیقا ما توصیف جاروبرقی رو براش داریم. زمانی که شخص میخواد تخمک گذاری براش اتفاق بیفته، این شرابه های لوله های رحمی مثل حالت بادکش روی به قولی تخمدان ها قرار میگیرن و به صورت مکشی اون تخمکی که از همه بزرگتر شده، قطر 16 تا 18 میلیمتر رشد کرده و بالغ شده رو میکشن داخل لوله و اگر اسپرم در این مسیر باشه، لقا تو لوله رحمی اتفاق میفته و همچنین تولید هورمون های بسیار مهم زنونه که استروژن و پروژسترون هستن توسط تخمدان ها ترشح میشن و کاراشون رو تو بدن انجام میدن. این یه اختصاری در مورد دستگاه تناسلی داخلی و خارجی زنانه بود که من فکر کنم خیلی لازمه که یه خانوم در مورد این موارد یه اطلاعات به قولی علمی داشته باشه. تغییرات و سازگاری های بدن تو بارداری هم نکته ای هستش که گاهی باعث نگرانی خانم های باردار میشه که اگر اطلاعات خوب و جامع و مختصری داشته باشن، خیلی از استرس ها ازشون دور میشه. تغییراتی که در دوران بارداری اتفاق میفته، من به اختصار قسمت های بدن رو توصیف میکنم که شما کاملا آشنا بشین و تغییراتی تو بدن خودتون اتفاق افتاده براتون قابل درک تر باشه. به عنوان مثال از پوست شروع میکنیم. گفته که در نیمه دوم بارداری تغییرات هورمونی یه قسمت های ترک هایی رو روی پوست شکم، سینه ها، کشاله رون، خیلی وقتا توی ناحیه سر بازو، ناحیه سر رون، پشت زانو ایجاد میکنن که اینا تغییرات هورمونی هستن. ولی یه نکته خیلی مهمی که وجود داره، ژنتیک هم خیلی روش مؤثره. درسته یه سری مراقبت ها و کرم ها هستش که توصیه میکنن از اوایل بارداری این کرم ها یا روغن های گیاهی مثل روغن زیتون، روغن نارگیل، ژل آلوورا براش استفاده بشه، ماساژ های مداوم داشته باشن تا این پارگی بافت الاستین پوست اتفاق نیفته. ولی چیزی که خیلی توش مؤثره ژنتیکه. شاید این کارها بتونه که شدتش رو کمتر کنه. تو چاقی هم ما این ترک ها رو به تناوب میبینیم که اگر شخص کاهش سایز و وزن داشته باشه، این مسیری که پاره شده، پارگی توی بافت الاستیر پوست هستش، به هم نزدیک میشه و این خطوط خیلی کم رنگیده میشه. وقتی این خطوط تازه هستن، ارغوانی رنگ و در حقیقت قرمز رنگن، ولی با افزایش زمانی که از این ترک ها میگذره، یعنی به خصوص بعد از زایمان که این ترک ها دیگه کهنه شدن، بافت همبند میاد روی این قسمت ها رو میپوشونه، ترمیم ایجاد میکنه، ولی مثل اول بازسازی نمیشه و یه خطوط براق شخص روی این پوستش توی این ترک ها رویت میکنه. خب گاهی وقتا رنگدونه های قهوه‌ای پوست با توجه به هورمونی که توی بارداری بیشتر از حد تحریک میشه، هورمون محرکه ملانوسیت ها یا همون رنگدونه پوست هستن که تعیین رنگ پوست رو انجام میده، که یکی سیاه پوست باشه، یکی سفید پوست، یکی زرد پوست و یکی گندمی باشه و ژنتیک هم روش خیلی تاثیر داره. ولی هورمون هایی که ترشح میشن تو بارداری میتونن گاهی به صورت ماسک، ما بهش میگیم ماسک حاملگی،
که روی ناحیه پیشونی، بینی، روی گونه ها و بخشی از قسمت های بدن شخص میتونه احساس کنه که رنگدونه های پوست خیلی بیشتر تجمع پیدا کردن و این نواحی تیره شدن. معمولا بعد از زایمان بخش زیادیش از بین میره. توصیه میشه که خانم های باردار که تو این دوران پوست های حساسی دارن از آفتاب هایی که مجاز هست برای خانم های باردار با توصیه پزشکشون حتما استفاده بکنن که این لکه ها به قولی کم رنگ تر بمونن و تیره نشن، چون آفتاب هم میتونه تاثیر مستقیمی روی این لکه هایی که ایجاد شده داشته باشه. در مورد مو، با تغییرات هورمونی باعث میشه که یه مقدار ریزش مو کمتر بشه موقت، ولی با بازگشت به حالت اولش هم بعد از مدتی تو بارداری اتفاق میفته. یعنی اگر بافت مو شکننده باشه یا موهای نازکی داشته باشه یا ریزشی باشه قطعا میتونه به حالت اولش برگرده. حتی تغذیه هم خیلی مؤثر، استراب و استرسی هم که یه مادر باردار قطعا تجربه میکنه خیلی روش تاثیر داره. در مورد سینه های یه خانم باردار اتفاقاتی که میفته، تو هفته های اول ممکنه که احساس درد و خارش توی هر دو برستش داشته باشه که بعد از ماه دوم سینه ها افزایش سایز دارن، عروق ظریفی رو میتونن سطحی روی پوستشون ببینن و اینکه قسمت حاله پستان میتونه تیره رنگ تر و بزرگتر بشه که اینا بعد از زایمان معمولا به حالت سایز ژنتیک قبلشون برمیگرده و جای نگرانی نیستش. گفته که در اواخر بارداری ممکنه که با فشار ملایم نوک پستان یه مایه زرد رنگ غلیظ که همون آغوز یا کلسترول هست ترشح بشه که معمولا خانمی هم که زایمان میکنه این آغوز توی روزهای اول روز 4-5 بعد از تولد نوزادش ترشح میشه و بعد در هفته های بعد تبدیل به شیر انتقالی و شیر اصلی میشه که بسیار مغذی هستش و اولین واکسن نوزاد هست و به قولی سیستم ایمنیشو تقویت میکنه و خیلی مغذی. توجه داشته باشین یه نکته بگم، نوزادایی که آغوز رو مصرف میکنن روزهای اول تولدشون و بعد شیر مادر رو به ترتیب تغییر کیفیتش استفاده میکنن، اینا در دوران نوزادیشون کمتر دچار عفونت‌های تنفسی و گوارشی میشن، چون این دو مورد میتونه نوزاد بعد تولد رو به قولی بستری کنه تو بیمارستان. در مورد پوست که بگذاریم، دستگاه تنفس، در مورد سینه ها و پوست صحبت کردیم، در مورد دستگاه تنفس صحبت بکنیم که با افزایش سن بارداری چون رحم عضو شکمی میشه و تا زیر پرده دیافراگم هم افزایش سایز داره میتونه قفسه سینه و اعضایی که داخل قفسه سینه هستن رو قطعا تحت تاثیر قرار بده. هم روی سیستم تنفسی تاثیر میذاره، تو کیفیت تنفس، عمق تنفس، تعداد تنفس و هم روی دستگاه قلبی عروقی که میتونه روی تعداد ضربان قلب، کیفیت به قولی کارکرد قلب که تو اکوکاردیوگرافی مادر باردار دیده میشه، توی نوار قلب مادر باردار این تغییرات دیده میشه که فیزیولوژیک هستن، یعنی این تغییرات تطابق پیدا کردن به بارداری، بعدم یه جوری خودشو تطبیق داده که مادر بتونه 9 ماه بارداری رو بدون اینکه بیمار محسوب بشه با این تغییرات بگذرونه و به قولی بچه‌شو به دنیا بیاره. دقت بکنین که اگر احساس کردین که تنگ نفس دارین، علاوه بر این که با پزشکتون مشورت میکنین که قطعا توصیه های اول اینه که چون سابقه تنگی نفس و بیماری قبلا نداشتین، با این توصیف میتونین مثلا زیر سرتون یکم بلند بذارین، بعد زیر شونه ها و سر یه حالت نیمه نشسته قرار بگیره موقع خوابیدن، از پرخوری پرهیز بکنین، فاصله بین زمان خوردن و خوابیدن داشته باشین و صاف نگه داشتن عضلات پشت هنگام نشستن میتونه خیلی تاثیر مثبتی روی این روند تنگی نفس داشته باشه. ولی نکته خیلی مهمی که هست، اگر خسخس
تنفس صدادار با توجه به این کارهایی که انجام دادین، توصیه‌ای که بهتون گفته شده باز هم داشتین، سرفه‌های خلطدار یا عدم بهبود تنگی نفستون، با این توصیه حتما باید با پزشکتون مشورت بکنین که پزشک متخصص داخلی و دستگاه تنفس حتما شما رو همراهی کنه. در مورد وزن صحبتی که هستش، ببینین ما قدیما اینطوری میگفتن که مادر باید خیلی پرخوری بکنه تا یه نوزاد سالم به دنیا بیاره، ولی در علم جدید اصلا همچین توصیه‌ای نمیشه، چون ما کالری بیش از اندازه‌ای در دوران بارداریمون نیاز نداریم. شاید 300 کیلوکالر بیشتر افزایش کالری داشته باشیم نسبت به یه فرد غیر باردار، ولی خب یه سری توصیفاشون اینه که مادر باید همش بخوره تا بچهش وزن بگیره و رشد خوبی داشته باشه و نوزاد سالم باشه، و این اشتباهه، چون مادری که پرخوری میکنه و با توجه به قدش افزایش وزن داشته باشه میتونه دچار بیماری‌های دیابت، بیماری‌های فشارخون و مشکلات دیگه حین زایمانش و بارداریش بشه، مراقبت‌های بیشتری لازم داشته باشه، قطعاً استرس بیشتری هم تحمل بکنه. توصیه میشه که حتما زیر نظر پزشک متخصص و با توجه به دستور ایشون یه مشاور تغذیه BMI یا شاخص توده بدنی مادر محاسبه بشه، که اینو تو مراقبت‌های بارداری حتما متخصص زنان یا مرکز بهداشتی که خانم مراقبت میشه یا پیش همکار مامایی که مراقبت میشه حتما این کار رو براش انجام میدن، که حتما BMI یا شاخص توده بدنی مادر محاسبه بشه. به این صورت هستش که وزن بر حسب کیلوگرم تقسیم بر قد بر حسب متر به توان 2 محاسبه میشه، این میشه شاخص توده بدنی. یه جدولی داره که تو اون جدول لاغر، طبیعی، کاهش وزن و اضافه وزن، چاقی و چاقی درجات بعدی این BMI دیده میشه و بهش دستور میدن که این مادر توی بارداری با توجه به اینکه بر فرض اضافه وزن داره، جزء اون دسته اضافه وزن هستش، چقدر میتونه از چند تا چند کیلو میتونه افزایش وزن تو 9 ماه بارداری داشته باشه. این نکته خیلی مهمه، چون اکثرا یا موقع باردار شدن کاهش وزن دارن که باردار میشن، یا قطعا اضافه وزن دارن و بارداری بهش اضافه میشه. حتما قبل از بارداری توصیه میشه که این وزن کنترل بشه بعد بارداری اتفاق بیفته، و در غیر این صورت تو بارداری حتما به این نکته خیلی اهمیت داده باشه که بیش از اندازه وزن زیاد نشه. در مورد دستگاه ادراری صحبت میکنیم، دقت بکنین، یکی از شکایات شایع مادر باردار تکرر ادرار، سوزش، قطره قطره ادرار کردن، حبس ادرار به تناوب تو قسمت‌های مختلف بارداریشون اتفاق میفته. توی 3 ماهه اول خصوصا ماه اول ممکنه که خانم یه تکرر ادراری رو شکایت بکنه، اون به علت اینه که رحم داره بزرگ میشه، تا بخشیش فیزیولوژیک یا طبیعیه، ولی بخشیش دیگه اگر بخواد ادامه دار بشه و به قولی سوزش، تکرر، حبس شدن ادرار و قطره قطره ادرار کردن که ممکنه دیگه خانم همه این علائم با هم دیگه نداشته باشه، میتونه درجاتی از عفونت ادراری باشه. دقت کنین، عفونت ادراری تو مادر باردار تو هر 3 ماهه اول، دوم، سوم حتما باید درمان بشه زیر نظر پزشکی متخصصش، چون که عفونت های ادراری میتونن خصوصا تو 3 ماهه سوم باعث زایمان های زودرس بشن، یعنی عفونت ادراری درمان نشده میتونه مستعد بکنه خانومو که زایمان زودرس براش اتفاق بیفته. دقت کنید که حتما اگر چند بار هم در دوران بارداری این علائم ادراری رو داشتین به پزشکتون بگین و ایشون درمان رو براتون در زمان مشخص انجام میده و شما دارو رو تا آخرین دوزش استفاده میکنین و بهبود پیدا میکنه. در مورد دستگاه قلبی عروقی در بارداری علائمی مثل افزایش ضربان قلب، افزایش حجم خون ایجاد میشه، که توی 3 ماهه دوم ما افزایش حجم خون داریم. در حقیقت
پلاسما، افزایش پلاسما داریم که به نظر میاد که خانم کم خون شده، چون تعداد اون سلولهای خونیش به نظر کمتر از اون حجم کلی مایع داخل عروقش به نظر میاد، که این بهش میگن کم خونی فیزیولوژیک، که یه رنج نرمالی براش پزشک در نظر گرفته، آزمایشگاه براش در نظر گرفته که با توجه به اون تو سه‌ماهه دوم کم خونی محسوب نمیشه، ولی اگه بخواد پایدار بمونه به سه‌ماهه سوم برسه باید پیگیری بشه. گفته که در نیمه دوم بارداری چون که رحم خیلی بزرگ شده، اگر خانم تاق باز بخوابه، به پشتش بخوابه، میتونه احساس تنگی نفس داشته باشه و همچنین جریان خون جفت که خون رسانی و اکسیژن رسانی رو به جنینش انجام میده دچار کاهش خون رسانی بشه. توصیه میشه خانم به تناوب به پهلوی راست یا چپ دراز بکشه، به پهلوی چپ بهتره چون خون رسانی جفت بهتر میشه، ولی برای تاغواز خوابیدن هم یه توصیه که خیلی خوب انجام میدن اینه که خانم توی یک وضعیت مواج قرار بگیره، یعنی زیر سرش، شونه هاش، گودی کمرش، زیر زانوهاش، زیر پاشنه پاش، یه بالشتک های نرم یا یه ملافه های نرمی تا کنه بذاره تا در یک سطح صاف خیلی سفت و سخت قرار نگیره، زیرش خیلی سفت و سخت نباشه، در یک امتداد نباشه اعضا، که این فشار از عروق جفتیشون و عروقی که داخل حفره شکم خون رسانی رو داخل لگن انجام میدن به حداقل ممکن برسه و احساس بهتری داشته باشه. یه توصیه که میشه اینه که در صورت که درد قفسه سینه داشتین، تپش قلب داشتین یا تنگی نفس داشتین، با فعالیت‌های معمولی این علائم رو رویت کردین، حتما با پزشکتون مشورت بکنین و حتما توی ویزیتاتون اینو بگین که من تو حالت استراحت یا فعالیت‌های معمولی دچار تنگی نفس و تپش قلب میشم، که پیگیری بشه و با یه متخصص قلب در اولی فرصت مشاوره بشه. دقت کنین، توصیه میشه همه مادرای باردار تو دوران بارداریشون یک بار متخصص قلب ویزیت شده باشن، حالا چه سابقه بیماری قلبی داشته باشن، مثلا تپش قلب، افتادگی دریچه میترال یا هر بیماری مادرزادی قلبی داشته باشن چه نداشته باشن. توصیه پزشکای متخصص زنان اینه که حتما یه مشاوره متخصص قلب و در شرایطی که لازم بشه یه متخصص بیهوشی حتما خانم باردار رو ویزیت کرده باشه. در مورد دستگاه قلب و تنفس و پوست و سینه ها و اینها صحبت کردیم، یه نکته خیلی مهم در مورد دستگاه گوارش هستش. دقت بکنید، دستگاه گوارش هم یکی از مواردی هستش مثل دستگاه ادراری که خیلی شکایات شایع برای مادر باردار داره. اونم به این صورت هستش که در دوران بارداری یه نکته خیلی مهمی که هست، یه سری از هورمون های جدید از جفت ترشح میشن و این هورمون ها میتونن کلی تغییرات فیزیولوژیک، حالا بعضی موقع ها آزاردهنده، برای مادر باردار تو دوران بارداری ایجاد بکنن. یکی از مواردی که اتفاق میفته، بعضی از هورمون های ترشح شده میتونن این دریچه‌ای که فاصله بین مری و معده قرار گرفته رو تحت تاثیر قرار بگیرن و یه مقدار عضلش رو شل نگه دارن. چه اتفاقی میفته وقتی فاصله بین مری و معده دریچه شل بشه؟ اینجوری هستش که خانم یه حجم کم مواد غذایی هم خورده باشه یا به قولی آب هم خورده باشه، من خیلی سر کلاس‌ها میگفتم خانم من آب هم میخورم، احساس ترش کردن دارم و سوزش پشت جناق دارم، سوزش سر دل برام اتفاق میفته. توصیه که میشه اینه که اولا این تغییرات هورمونیه، نگران نشین. حالا کسایی که سابقه بیماری های گوارشی و مشکلات معده دارن ممکنه این الان براشون خیلی تشدید بشه و خیلی زودتر اتفاق بیفته، که حتما باید علاوه بر پزشک متخصص زنان، پزشک متخصص گوارش و پزشک متخصص داخلی هم ایشون رو ویزیت کنن. ولی توصیه‌ای که خیلی ساده میشه پیشگیری کرد از این قضیه و علائم رو به حداقل رسون اینه که اولا حجم مواد غذایی رو کم کنن تو هر وعده و وعده های غذایی رو زیاد بکنن، یعنی حجم کم، دفعات خوردن زیاد بشه و از خوردن مواد سرخ کردنی، غذاهایی که چند تا مواد با هم قاطی هستن،
آب داره، مثلا حالت خورشت هایی که چند تا مواد با هم قاطی شدن، چربن، رب دارن، قبلا مواد اسیدش سرخ شده، اینها میتونن محرک باشن و اینکه باعث بشه که شخص موادی رو که خورده اسید معده بیشتر ترشح بشه، اون هورمون ها هم که دخیل هستن و این مواد برگرده داخل مری و سوزش پشت جناق یا سوزش سر دل ایجاد بکنه. این نکته رو در نظر بگیرین که رژیم غذایی بسیار میتونه کمک کننده باشه و کیفیت خوردن. دقت کن یکی از مواد شایعی که توی مواد گوارش وجود داره یبوست هستش و نکته بعدی نفخ شکمی هستش. دچار یبوست شده روده ها سفت کار میکنن یا سوابق این قضیه قبل از بارداری هم داشتین، توصیه میشه از همون اول موادی که ملین طبیعی هستن مثل مصرف سبزیجات، میوه‌جاتی که ملین هستن، استفاده از روغن زیتون و خوردن حتما میوه و سالاد تو وعده‌های غذایی و بین وعده‌های غذاییتون حتما توصیه میشه. حتما یه مشاوره خوب پزشک متخصص زنانتون به شما میده که با توجه به شرایط بدنیتون، با توجه به سابقه داشتن یبوست یا با توجه به اینکه بارداری چه تاثیر پررنگتری روی این قضیه برای شما گذاشته، با یه رژیم غذایی مناسب و خیلی ساده میتونین پیشگیری کنین که اصلا دچار این وضعیت نشین. در مورد نفخ هم توصیه میشه که حتما غذاهای چرب و سرخ کردنی استفاده نشه، معده رو خیلی خالی یا خیلی پر نگه ندارین، از خم شدن یا خوابیدن به پشت پرهیز بکنین و به طور کلی چه برای رفلاکسی که باعث سوزش سر دلتون میشد چه به صورت نفخ اتفاق بیفته، توصیه میشه یه فاصله بین خوردن و دراز کشیدنتون باشه، حداقل یک ساعت، یک ساعت و نیم بعد از هر وعده غذایی فاصله بیفته، بعد شما بتونید وضعیت استراحت قرار بگیرین. چون وقتی که شخص غیر باردارن بعد از غذا دراز بکشه، قطعا قضیه ترش کردن و احساس سوزش سر دل یا احساس نفخ رو حتما تجربه میکنه که تو مادرای باردار دیگه بدتره. گاهی وقتا اتفاقی که میفته چون وریدهای داخل شکم یا همون سیاه رگ‌ها با توجه به بزرگ شدن رحم توی لگن تحت فشار هستن، میتونه بخشی از سیاه رگ‌ها برجسته، افزایش قطر دیواره و برجسته به بیرون بشه که ما بهش هموروئید یا بواسیر میگیم. بعضی از خانم‌های باردار برای اولین بار این قضیه رو تو بارداریشون تجربه میکنن که براشون ناراحت کننده است، که گفته میشه پمادهای موضعی، کمپرس آب گرم، مصرف سبزی و میوه به این علت که پیشگیری کنیم از یبوست میتونه خیلی زیاد باعث بهبودی بشه. و در موارد که پزشک متخصص زنان با پیشگیری ها و درمان های ساده صلاح بدونن که شما یه پزشک داخلی هم شما رو ببینه یا جراح عمومی برای شما مشاوره داشته باشه، حتما بهتون اطلاع میده که شما این مشاوره رو انجام بدین. در مورد تهوع و استفراغ بارداری که معمولا صبح اتفاق میفته، معمولا از هفته 4 تا 6 بعضیا خیلی حساس هستن. اتفاقی هم که میفته هورمونی که از جفت ترشح میشه، این باعث میشه که مرکز تهوع تحریک بشه و یه سری تغییرات داشته باشیم که شخص احساس تهوع داشته باشه. حتی اگر یه آب بخوره یا یه تیکه نون خورده باشه همونو برمیگردونه. دقت بکنید که این مورد تا هفته 12 بارداری، تو بعضی از رفرنس ها میگن که هفته 16 تا 20 بارداری دیگه نهایتش هستش که شخص دچار تهوع استفراغ صبحگاهی بشه. اگر بخواد بعد از هفته 20 بارداری اتفاق بیفته و همچنان پایدار بمونه، بهش میگن بیماری استفراغ حاملگی، دیگه جز بیماری محسوب میشه و میتونه باعث بشه که خانم باردار در دوران بارداریش حتی تا اواخر بارداریش توی بیمارستان چندین بار بستری بشه و داروهایی استفاده بکنه که پیشگیری بکنه از ایجاد تهوع و استفراغ مجددش. ولی در مواردی که قبل از هفته 20 بارداری باشه یا قبل از هفته 12 بارداری باشه، با توصیه های ساده میتونه برطرف بشه و علائم به حداقل برسه. تا
توصیه باز شده که از وعده های بیشتر غذا و حجم کم استفاده بکنن، غذاهای سرخ کردنی و چرب استفاده نشه و غذایی که محرک هستش کمتر استفاده بشه و اصلا استفاده نشه. حالا توصیه که میکنم یعنی مثلا قبل از که شخص از تخت خوابش صبح بیرون بیاد، یه تیکه نون خشک، نون سوخاری که شیرین نباشه داخل دهانش بذاره و 10 دقیقه یه رو بعد از خوردن این که تو دهنش نگه داشته از تختش بیاد بیرون که مرکز تهوع به این راحتی تحریک نشه. در مورد کمردرد قطعاً چون رحم به تدریج بزرگ میشه و ستون مهره ها رو دچار تغییرات میکنه، به سمت جلو مایل میشه، توصیه میشه که حتما از کفشای راحت استفاده بشه، توصیه میشه از کفشای پاشنه بلند استفاده نشه، حتی با توجه به توصیه متخصص زنان حتما یه کمربند و شکمبند مناسب با سن بارداریش استفاده بشه تا خیلی وضعیت به سمت جلو مایل نشه، چون این تغییرات ستون مهره میتونن کمردردهای مزمن ایجاد بکنن که اگر شخص اضافه وزن هم داشته باشه دیگه بدتر میشه و میتونه حتی تا بعد از بارداریش هم این امراض رو ببره. دقت بکنید که از دوشک سفت و محکم استفاده بشه و خم کردن کمر هنگام برداشتن اجسام از روی زمین پرهیز بشه. توصیه میشه که به صورت خیلی راحت روی زانوها شخص بشینه و جسمی رو از روی زمین برداره، از روی کمر تا دولا یا تا نشه که فشار روی ستون مهره ها برداشته بشه. خب دقت بکنین که توصیه هایی که میشه در مورد این هستش که گفتم خوابیدن روی پشت باشه و کفش پاشنه بلند نپوشین و دوشکتون هم تا اونجا که امکان داره استاندارد باشه و پیشگیری کنیم از این قضیه تو بارداری که با افزایش سن بارداری و سنگین شدن بیشتر میشه. خب دقت بکنین که یه موردی که شکایت توی خانم‌های باردار هستش افزایش ترشحات خانم توی بارداری هستش. شکایت‌هایی که می‌کنن اینه که ترشحاتشون تو بارداری زیاد شده، بعضی موقع با عفونت اشتباه گرفته میشه و که از رون تا انتهای پاها بهشون میگن اندام تحتانی. اتفاقی که میفته با افزایشه به قولی افزایش سن بارداری، چون رحم بزرگ میشه و این فشار رو ما روی وریدهای شکمی که از قبل هم گفتم داریم، اتفاقی که میفته برگشت وریدی از پاها به سمت وریدهای شکمی و از اونجا به قلب و ریه یه مقداری گاهی ممکنه با تأخیر و آرومی اتفاق بیفته. این باعث میشه که حجم خون به نظر توی پاها زیادتر بشه موقت و به خاطر اینکه عروق سالم هستن و میخوان تنظیم قطر عروق از بین نره و فشار خون بالا یا پایین نره، میان آب اضافی داخل عروق رو پس میزنن فضای میان بافتی. که خانم بارداری که از شکایتش اینه که پاهای من ورم کرده و کفشای قبلیم اصلا اندازه نمیشن، مجبورم صندل و دمپایی و کفشای بزرگتر استفاده بکنم. ببینین تا حدی توی بارداری که اینو پزشک متخصص زنانتون قطعا تشخیص میذاره که این تا اینجا طبیعی هستش و از اینجا باید پیگیری برای بیماری بشه، بهتون میگه که تا کجا طبیعیه خانم، نگران نباش، این ورم توی بارداری طبیعیه. ولی اگر ورم به صورت غیر قرینه باشه، یعنی یکی از پاها بیش از اندازه ورم داشته باشه، حتی تغییر رنگ داشته باشیم که این تغییر رنگ توی پشت ساق پا باشه و بادمجونی رنگ بشه، ارغوانی باشه بعد بادمجونی رنگ بشه که اصلا نباید تا اونجا بذاریم بعد مراجعه بکنیم، درد داشته باشه و این اتفاقی که بهتون گفتم یک طرفه اتفاق بیفته، حتما باید مراجعه بکنیم، بررسی بشه، ورمتون چک بشه، درجه ورمتون اندازه‌گیری بشه و حتما یه سونوگرافی از توسط پزشک متخصص زنان توصیه بشه که برای وریدها و شریان‌های اندام‌های تحتانی سونوگرافی انجام بشه که ببینن آیا گرفتگی
تشکیل لخته خدایی نکرده اتفاق نیفتاده باشه، چون اون شخص مستعد میشه بعد از زایمانش دچار آمبولی بشه. البته بهتون بگم برای هر ورمی شما نگران نشین، ولی حتما به پزشکتون اطلاع بدین تا ایشون تشخیص بذارن که این ورم نیاز به پیگیری داره یا نه. به هر صورت هر گونه ورمی رو حتما به پزشکتون اطلاع میدین که اگر این ورم از پاها به انگشتان دست و صورت هم منتقل شد باید حتما پیگیری بشه، هم از لحاظ فشار خون حاملگی که قبلا میگفتن یکی از علائم پررنگ فشار خون حاملگی یا مسمومیت حاملگی یا پرگلمسی هستش، ولی الان در کنار مواردی مثل افزایش فشار خون ها به قولی پروتئین در ادرار رویت بشه و تغییرات تو آنزیم های کبدی، شاید این مورد هم روی این افراد بیشتر دیده بشه که ورم همه جا منتشر هستش. خب دقت بکنین، همونطور که توضیح دادم یه مواردی هستش که خانوم باز این تغییرات رو میبینه و براش ناخوشاینده، چون ممکنه قسمت های از بدن دوچار این نظر داشته باشه که زیبایی مثلا پاها، رونها، روی سینه ها، روی قسمت های اتصال بازو به سرشونه، خصوصا توی ساق پا، کنار زانوها و روی کشاله رون، گاهی وقتا روی ناحیه دستگاه تناسلی این اتفاقات ناخوشایند رخ میده که به اسم واریس ازش یاد میشه. واریس از لحاظ تعریفی برجسته و بزرگ شدن و برجسته شدن وریدهای بدن به سطح پوست بهش میگن واریس. چطوری هستش؟ گاهی وقتا این واریس ها دردناک هم میشن و شکل خیلی بدنمایی رو خصوصا روی دستگاه تناسلی، روی کشاله رون، روی ساق پا، روی مچ پا ایجاد میکنن که باعث ناخوشایندی برای خانم میشه، که بخشش ممکنه که توی بعد از زایمان برطرف بشه. توصیه میشه که از ایستادنهای طولانی، نشستنهای طولانی اجتناب بشه، حتی کسایی هم که غیر باردار هستن زیاد ایستادن و زیاد نشستن، مثلا به عنوان مثال 8 تا 12 ساعت توی هواپیما نشسته بدون اینکه از اون ورزشایی که توصیه شده توی هواپیما استفاده کنه، اینها خصوصا مستعد واریس هستن با توجه به تکرار این رفتارها و حتی خطر آمبولی هم در آینده براشون ممکنه داشته باشه، چون این قضیه فرصت داده میشه که خون توی پاها لخته بشه. حالا یه شخصی باشه که جراحی کرده باشه، مدت زیادی روی تخت بیمارستان بستری باشه، یا خانم‌های به قولی چاقی که حالا باردار هم هستن، زیادم سرپا وامیستن، تحرکشون هم خیلی کمه، اینها میتونن مستعد واریس و بعدها تشکیل لخته توی وریدها و بعدها خدای نکرده دچار آمبولی بشن به درجاتی، که توصیه‌ای که پزشک متخصص زنان میکنه تحرک به اندازه اضافه وزن مجاز توی بارداری و قرار گرفتن پاها در زمانهایی در روز، مثلا به دیوار پاها رو بذارن و شرط استراحت به پاها بدن که خون به روونی از ساق پا به سمت لگن و وریدهای شکمی که اونها منتقل میشن به قلب و ریه منتقل بشه و خون اضافی توی وریدهای پا جمع نشه، چون وریدهای انبار خون هستن در حقیقت، هر چقدر بهشون بدی میتونن انبار بکنن و دیوارشون رو گسترده بکنن و به قولی خون رو نگهداری بکنن، ولی باز باعث واریس میشه. خب جوراب‌های واریس هم با توجه به دستور پزشک متخصص زنان توصیه میشه که حالا با پزشکتون مشورت میکنین، اگر نیاز باشه برای پیشگیری یا بخشی از درمان بهتون توصیه میکنن. دقت بکنین در مورد گرفتگی پاها، یکی از شکایت‌های شایع خانم‌ها هستش که میتونه باعث کاهش میزان کلسیم و افزایش فسفر خون باشه، یعنی این تعادل کلسیم و فسفر توی خون به هم میریزه با توجه به تغییرات و مصرفی که توی بارداری داره و شخص ممکنه که توی خواب یا همین نشسته احساس بکنه که پشت ساق پاش مثل سنگ سفت شده، عضله میره تو انقباض و با تاخیر در میاد، بسیار براش دردناک و مضطرب کننده است. ماساژ دادن و گرم نگه داشتن عضله، خوردن لبنیات میتونه به بهبودش کمک بکنه، ولی اگر این اتفاق افتاد باز هم با پزشک متخصص زنانتون حتما مشورت بکنید که توصیه کاملتر و جامع‌تری رو براتون داشته باشه.
در مورد VR اونم حتما با پزشکتون مشورت میکنین. توصیه میشه که از خوردن خوراکی غیر معمول و مواد غیر غذایی اجتناب بشه. خیلی ها خاک خوری میکنن، خیلی ها یخ میخورن، خیلی ها مواد به قولی حتی خطرناک استفاده میکنن، گچ میخورن. اینها حتما توصیه میشه که به پزشکشون گفته بشه تا پزشک بتونه یه راهنمایی مناسب برای پیشگیری از این مصرف مواد مضر داشته باشه. برای اینکه خسته نشین و انتهای این جلسه رو با هم که به خوشی به پایان ببریم و واسه یه انبساط خاطر بشیم، یه جمله خیلی قشنگی پایان هر جلسه من برای خانم میگفتم. دقت بکنین که تلاش کنین تا این دوران رو در بهترین شرایط سپری کنین. تولد هر نوزاد یعنی خداوند هنوز از انسان نامید نگشته. آرزوی سلامتی دارم، انشالله بارداری های خیلی خوبی رو بگذارونین با خاطره خوب و زایمان بهتر از اون. ما هم در خدمتتون در شبانه روزی هستیم، هر موقع هر کاری از دستمون بر بیاد برای شما دریغ نداریم. این جلسات 8 جلسه است. جلسه اول بود من در خدمتتون بودم، جلسات بعدی رم با هماهنگی سایت بیمارستان حتما به اطلاعتون میرسونیم در خدمتتون هستم. خدا نگهدار.